دلم خون است از دیوان در این ملک سلیمانی، چه قاسم ها که در این کربلا بر خاک غلتیدند. جمعی از مسلمانان کشورهای هند، افغانستان و ایران مراسم روز مادر، سالروز ولادت حضرت زهرا سلام الله علیها و 4مین سالگرد شهادت سردار سلیمانی، قهرمان بین‌المللی مبارزه با تروریسم را گرامی داشتند. دوست داشتیم که این فرهنگ تکریم مقام زن رو به مردم هند هم بیش از گذشته معرفی بکنیم. همزمانی روز مادر و شهادت سردار سلیمانی باعث شد که بیشتر مباحث به ارتباط قلبی شهید سلیمانی و حضرت فاطمه علیها السلام اختصاص یابد. قدرت او را، محبت مادری او را در هور دیدم، در غرب کانال ماهی دیدم. قاسم سلیمانی صاحب کا یہ ہے کہ شهید قاسم سلیمانی پیرو حضرت علی بود و طبق دستورات و تعالیم آن حضرت از مظلومان جهان در برابر تروریست‌ها حمایت و حفاظت می‌کرد. سخنرانان از نقش سردار سلیمانی در از بین بردن داعش و ایستادگی در برابر تروریست‌های تا دندان مسلح گفتند. تا وقتی که شهید سلیمانی زنده بود کمتر کسی ایشونو میشناخت، اما بعد از شهادتشون مردم جهان باشون آشنا شدن و اسمشونو بیشتر میشنون. شاعرای هندی فارسیگوی معاصر نیز در بست شهید سلیمانی شعر خواندند. سردار سرفراز تو هرگز نمرده‌ای، جان را چو دل به حضرت جانان سپرده‌ای. بگو این خون نمیخوابد، بگو تا شرق باقی هست، سرها وقف توحیدند. در این مراسم همچنین نماهنگ‌هایی به زبان فارسی و اردو از زندگی سردار سلیمانی و دلدادگی نسل جوان دختران ایرانی به حضرت زهرا پخش شد. بزرگداشت 4مین سالگرد شهادت سردار شهید حاج قاسم سلیمانی علاوه بر دهلی در برخی از شهرها و مناطق دیگر هندوستان نیز برگزار شد. حسن عبدالملکی، خبرگزاری صدا و سیما، دهلی نو.